دختر مسلمان، زن و مرد مسلمان، بدان اگر جوانی از راه نامشروع دنبال نفس تو هست، به خدا قسم او از خدا و رسول نمی ترسد، فقط چند سبای دنیاست، دنبال عشق و عاشقی دنیا می گردد. پیغام میده جوان مسلمان برای دختر مسلمانی: من دوست دارم با تو همبستری بکنم، با تو ارتباط برقرار بکنم. چشمها دیده، در دلها شیطان وسوسه کرده. جواب نامه چیه؟ یه روز نمازت رو با جماعت با تکبیر اولا بخوان، بعد من میام، نصیبت میشم. 40 روز میره، پایبندی نماز تکبیر اولا. بعد از 40 روز خانم منتظره که جوابش رو ببینه، چیه؟ نمیاد، جواب نمیاد. نامه براش مینویسه که چرا نمیای؟ میگه امروز من از خدا و رسول میترسم، محبت الله و رسول شده، عاشق الله شدم. فقط ارتباط من با تو به جز ازدواج اسلامی نیست. اگر پدر و مادرت رضایت بدن، من با این روش دنبالت میام.